سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید قسمت 25 رود رو تماشا میکنید. ازتون خیلی خیلی ممنونم. این در واقع قسمت 5 سریالی هست به نام پدران غایب، پسران گم شده، که البته هرچی بیشتر میگذره من بیشتر به این نتیجه میرسم که شاید اسم درست براش پدران غایب، فرزندان گم شده است. برای اینکه احساس میکنم دغدغه ها خیلی عامتر از چیزیه که بتونیم فقط محدودش کنیم به پسران. همچون که میدونید کتابی که راهنمای ماست تو این سفر، الان داریم روش کار میکنیم، اسمش هست مرد، نوشته آقای رابرت بلای، ترجمه آقای فریدون معتمدی از انتشارات مروارید. اما تو این قسمت یک کتاب خوب دیگه هم همراه ما هست و ما در واقع با ترکیبی از این دو کتاب جلو میریم و این کتاب هم خیلی خوندنیه. اسم کتابی که تو این قسمت به اون اضافه میشه و کمکمون میکنه هست وقتی همه چیز از هم میپاشد. توصیه های قلبی برای زمانهای سخت، نوشته خانم پما چودرون، ترجمه آقای حسام شیخ حسنی و از نشر میلکان. بدون توضیح اضافه بریم قصه‌مون رو از جایی که تموم کردیم پی بگیریم. گفتیم که پسرک کنار چشمه به بهترین های درون خودش صعود کرد، اما این پایان ماجرا نبود و نیست. حالا از شیرمرد جدا شده و تنها از دل جنگل بیرون اومده و وارد جاده‌ای شده. میره تا به نزدیکی شهر بزرگی میرسه. شهری با ساختمون‌های بزرگ که صدای هیاهوش انقدر بلنده که از دیوارهای بلند دروازه شهر سرریز میشه و به دشت و به گوشهای پسرک میریزه. همه گوشهاش رو و خوف و ترس قلبش رو پر کرده، اما پسرک پیش میره. زیر نگاه مشکوک نگهبانا از دروازه رد میشه و تو هیاهو و شلوغی شهر گم میشه. تو شلوغی بازار بهش تنه میزنن، بی توجه از کنارش رد میشن. پسرک اینجا غریبه است و غریبه. دل و رودش از اضطراب این همه نمیدونم به هم میپیچه. گرسنه است، تشنه است، دلتنگه و خشکش زده. یاد روزهای آسایشش میفته در قصر کودکیش و تو خیالاتش گم میشه که ناگهان با صدای فریاد و فوش یه درشکچی به خودش میاد و گرمای نفس اسب‌هایی که دیوانه‌وار به سمتش میدوند رو نزدیک صورتش حس میکنه. با شتاب خودشو پرت میکنه به کنار راه و میفته تو تپه گل و زباله‌ای که کنار دیواره. نداره بلند شه، فقط میشینه و زل میزنه به ازدحام کوچه خوشبخت. نمیدونه چقدر گذشته که با صدای رعد و برق و رگبار به خودش میاد. هوا تاریک شده، طوفان شده، باران شدیدی گرفته و همه با عجله به سمت خونه هاشون میرن، اما پسرک جایی برای رفتن نداره. بیخ دیوار یه گوشه کز میکنه و بغضش که پرتر از ابرهای سیاه بالای سرشه میترکه و این تازه آغاز داستان جاده سقوط، خاکستر و اندوهه. فریدون مشیری شعری داره به نام بخت که انگار توصیف دقیق این لحظات پسرک قصه ماست. میگه میگذرم از میان رهگذران مات، می نگرم در نگاه رهگذران کور. این همه اندوه در وجودم و من لال، این همه غوغاست در کنارم و من دور. دیگر در قلب من نه عشق نه احساس، دیگر در جان من نه شور نه فریاد. دشتم اما در او نه ناله مجنون، کوهم اما در او نه تیشه فرهاد. هیچ نه انگیزه‌ای که هیچم پوچم، هیچ نه اندیشه‌ای که سنگم چوبم. همسفر قصه های تلخ غریبم، رهگذر کوچه های تنگ غروبم. آن همه خورشیدها که در من میسوخت، چشمه اندوه شد ز چشم ترم ریخت. کاخ امیدی که برده بودم تا ماه، آه که آوار غم شد و به سرم ریخت.
زورق سرگشتم که در دل امواج هیچ نبیند، نه خدا نه ناخدا را. موج ملالم که در سکوت و سیاهی می کشم این جان از امید جدا را. می گذرم از میان رهگذران مات، می شمرم میله های پنجره ها را. می نگرم در نگاه رهگذران کور، می شنوم قیل و قال زنجره ها را. برگردیم به قصه. پسرک عمیقاً ترسیده. جهانی که برای خودش ساخته بود برای بار دوم ویران شده و همه چیز از هم پاشیده و او تو حاشیه زندگی در این شهر در لبه ناشناخته ها نشسته و میلرزه و آرام چشمهاش از خستگی سنگین میشه و خوابش میبره. و همه ما گاهی اونجا، منظورم در لبه جهانه، نشستیم و با قلبی شکسته از این که همه راههایی که باهاش از خودمون محافظت میکردیم بی اثر شده، به خودمون بر خودمون لرزیدیم. شب تاریک و بیم موج و گردابی چنین هائل، کجا دانند حال ما سبکباران ساحل ها. پسرک سپیده صبح با صدای شهر که داشت بیدار میشد و مردمی که سر کارشون میرفتن از خواب بیدار میشه. یادش میاد که مقداری میوه از جنگل داره با خودش. کمی از میوه ها رو میخوره و جان میگیره و به راه میفته. جنب و جوش مردم رو در اطرافش میبینه. انگار زندگی اطرافش مثل یه رود در جریانه و مردم همه در رودن، اما او مثل غریبه‌ای جدا افتاده تو حاشیه زندگی مونده. خورشید بالاتر میومد، مغازه ها دونه دونه باز میشدن، صدای هیاهوی آدم ها و صدای زندگی که محکم و موزون نبض میزد بالاتر میرفت. بوها، طعمها، خنده ها، همه جمعیت که با صدای ساز چند نوازنده دورگرد به هم پیچیده بود و صدای خنده و بازی بچه ها کل سقف بازار رو پر میکنه و ذهن پسرک رو به شوق میاره و بیدار میکنه. هرچه بیدارتر میشه میفهمه که چقدر دوره از این شور عادی و ساده و بی آلایش زندگی. آری آری زندگی زیباست، زندگی آتشگهی دیرنده پابرجاست، گر بیفروزیش رقص شعلش در هر کران پیداست، ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست. پسرک هرگز پیوستن به زندگی رو یاد نگرفته. آتش زندگی تو قلبش خاموشه. شعله میخواد دوستمون، مثل فانوسیه که اگه خاموشه واسه نفت نیست، هنوز یه عالم نفت توشه. قهرمان قصه ما دم چشمه خودشو شناخته، اما پس شور زندگی کجاست؟ اما پس چرا هیچ چیزی از زیستن و از زندگی بلد نیست؟ و این درد مشترک بسیاری از ماست. مشکل بسیاری از ما فرزندان گم شده اینه که ما میمونیم لب چشمه و جرأت رفتن به شهر، جرأت پیوستن به زندگی رو به خودمون نمیدیم. مشکل اینه که ما میمونیم تو مرحله خودشناسی و یادمون میره که همه اینا اساساً برای پیوستن به زندگی بوده. چطور میشه شعله رو افروخت؟ افسانه میگه شعله از جرقه هایی پدید میاد که حاصل سایش دردناک تو، حاصل سایش های دردناک تو با زندگیه. پسرک باید سابیده شه به روی زمخت زندگی تا جرقه در بگیره. چخماق ها کنار فتیله بی‌طاقتند. باید حرفه‌ای رو یاد بگیره، باید با چوب، با زمین، با باد، با آتش، با خاک اخت بشه. تنش از طریق کوفتگی ها باید بیامیزه با زمین. کنار چشمه در حال بالا رفتن بود تو ذهنش، همینجوری داشت تو ذهنش صعود میکرد، اهل کبریا شده بود، همینجوری خودش رو کشف میکرد، در واقع شعور و شوری بود با خودش که یهو یه دست مهربونی میگیرتش و میکوبدش به زمین. کجا؟ همه چیز همینجاست. معنای زندگی خود زندگیه، همه چیز همینجاست و این حقیقت ساده رو حالا پسرک باید یاد بگیره. ما یه عمر بالای ابرا رفقا دنبال سعادت گشتیم، در حالی که همه چیز همینجا بود. تو ذهنمون گیر کردیم و زمین و زندگی واقعی رو فراموش کردیم و کشتیم.
چقدر این شعر شاملو به اسم گفتگوی زمین با انسان زیباست. یه گفتگوی خیالی بین زمین و انسان ولی پر از حکمته. یه تیکه هایشو براتون بخونم. میگه پس آنگاه زمین با انسان گفت، پس آنگاه زمین با انسان گفت تو میدانستی که منت عاشقانه دوست میدارم. میدانستی و تو را من پیغام کردم از پس پیغام به هزار آوا که دل از آسمان بردار که وحی از خاک میرسد، که وحی از خاک میرسد. دریغا پنداری همه گناه من آن بود که زیر پای تو بودم. همه انسان ها میتونن وحی خاک رو دریابن، درک کنن، اما چطور؟ اول باید خاکی بشن، باید زمینی بشن، باید دوباره اهل این سیاره بشیم، باید خونه بتونیم ببینیم دوباره زمین رو تا بتونیم اون پیغام رو، تا بتونیم اون راز رو در دل همین چیزهای معمولی کشف کنیم. یک عمر پرسیدیم آیا کلاغه به خونش میرسه، یا اون پرسیدیم آیا به خونه میرسیم، غافل از این که همینجا و همین اینجا و همین الان در خانه ایم و این رو فراموش کردیم. اما فقط با حرف نمیشه اینجا رو خونه دید، با تئوری نمیشه. فقط قلب زندگی رو باید لمس کرد و خردمندان میگن قلب زندگی سوزانه و از این لمس خاکسترها تولید میشه. به این فکر کنیم که راه چیه؟ راه این که خام نباشیم چیه؟ راه این که خام نباشیم، راه این که به لحاظ عاطفی بی‌حس نباشیم، راه این که به لحاظ عملی فلج نباشیم چیه؟ برگردیم به قصه و ببینیم اونجا میتونیم راهی رو پیدا کنیم. پسرک میفهمه که باید عملاً کاری کنه، باید بپیونده به زندگی، باید کاری پیدا کنه. شروع میکنه به هر دری میزنه، به هر کوچه میره، در مغازه هر فروشنده‌ای و هر صنعتگری میره که کاری پیدا کنه، اما نمیشه. کارای گل و خرده پا که دون شأنشه و خب هیچ حرفه‌ای هم بلد نیست که بهش کمک کنه. خودشو شناخته اما زندگی رو نه. تو رزومه پسرک فقط یه خط خودشناسی بود و این خیلی نیاز بازار تو اون شهر نبود. سرگردون میره و میره تا اینکه یهو خودشو جلوی قصر پادشاه اون ولایت میبینه دم دروازه قصر ازدحامه. جلوتر میره، میبینه دارن برای تکمیل کادر آشپزخونه قصر دنبال نیرو و خدمه میگردن. آدمو به نوبت جلو میرفتن و مهارتشون رو به سرآشپز قصر اثبات میکردن. سرآشپزم بعضیا رو انتخاب میکرد و پسرک شروع کرد نشست و تماشا کرد و فکر کرد. غروب شد. دیگه کسی برای مصاحبه باقی نمونده بود. داشتن میز و دفتر و دستک رو جمع میکردن که برن که پسرک سر راه سرآشپز سبز شد. همه صداقت و همه شجاعتش رو به میدون آورد. با حقیقی ترین صدای وجودش گفت قربان من هیچی بلد نیستم، اما حاضرم هر کاری تو آشپزخونه بهم بسپرید و انجام بدم تا کار یاد بگیرم، تا کار کنم. سرآشپز نگاهش کرد، مکث کرد و گفت یه کاری هست که کار سختیه ولی فکر نکنم به درد تو بخوره. اونم تمیزکاری اجاق‌های هیزومی و زغالی آشپزخونه قصر که البته بعید تو بخوای یا کلا بتونی انجامش بدی. پس کنار پسرک بی‌اعتنا رد شد و رفت. پسرک یه لحظه‌ای در خودش فرو رفت. چیزی درونش میگفت همه چیز رو باید ببازه، باید تبدیل به هیچ بشه تا به همه برسه. بغضش رو قورت داد و بلند گفت من انجام میدم، من هستم. و اینو جوری محکم گفت که اگه شما هم صداشو میشنیدید میگفتید این آدم شوخی نداره. سقوط از شاهزادگی به شاگرد آشپزی و پاک کردن خاکسترها قصه این مرحله است. بعد از اون همه فرهیختگی و فرهمندی و میدونید همه اون طی و طریقی که کرده، حالا صاحب انگشتان طلایی، صاحب موهای طلایی زیر دستمال، بعد با چی مواجه بشه که انقلاب درونیش به رخ داد نزدیکتر بشه؟ با سقوط، با سختی، خاکستر، فرو رفتن در زمین، با اندوه، با تاریکی،
به قول یونانی ها با کاتاباسیس یا با فلاکت و بیکسی. هیچ دگرگونی اصیلی بدون طی کردن این مرحله ممکن نیست. هر کدوم ما تو کودکی حد زده بودیم که شاهزاده ایم و از بد حادثه وسط این فک و فامیل نادون و معمولی پرتاب شدیم. حالا شاهزاده یا پرنس یا پرنسس باید بمیره تا موجودی بیچاره، همه گریز، تلخ، واخورده، محجور، مستعسل و ترک شده جاشو بگیره. این موجود با همه زشتی و بیچارگیش نطفه تولد بعدی من و تو. این موجود در واقع چیزیه که همه چیز رو در آینده میتونه ممکن کنه. من یه آب بخورم. ببخشید. تو توصیف سختی این مرحله هر روتوشی که به کار ببریم، هر لطافتی که اضافه کنیم، به حقیقت این مرحله خیانت کردیم. اینجا این قسمت داستان تاریک رفقا و پر از خاک‌های سیاه. کار با خاکستر تو آشپزخونه تو این افسانه یعنی جدیت و تشدید در سابیده شدن به زندگی و این تماس اسباب زخم‌های بسیاری میشه. گفتم که کی ببخشی بر جان ناتوانم. گفتم که کی ببخشی بر جان ناتوانم. گفتان زمان که نبود جان در میان حائل. نمیشه و نمیتونیم این وضعیت و این مرحله رو یه جوری دستکاری کنیم که در نهایت آخرش با یه سر و وضع خوب ازش بیایم بیرون. چیزی که حس میکنیم دردناکه، چیزی که میبینیم بده، سخته و دو راه بیشتر نداریم. یا بستن چشمهامون از ترس یا باز نگه داشتن چشمهامون و نگاه کردن به واقعیت پیش رو. ولی خوبه که بدونیم که بستن چشمها نه تنها از وحشت آن چیزی که دیدیم و البته در سطح ناخودآگاه هنوز داریم میبینیم کم نمیکنه، بلکه تازه ترسای ذهن که تو تاریکی جمجمه تکثیر میشن هم اضافه میشه و خلاصه به بارمون اضافه میکنه. امان از این ذهن وراج. تو زبان تبتی دو کلمه، دو تا تعریف، دو تا تفکیک، در واقع یه تفکیک دوگانه برای ذهن وجود داره. به یه ذهن، به یه قسمتی از ذهن میگن سم یا ذهن کوچک که مدام پچپچای مضطربانه تولید میکنه. سم همون کودک زخمی و شرطی شده و ترسونده شده درون ماست. سم یا ذهن کوچک حاصل کار کثیف و ناجوانمردانه جامعه، جهل و خشونت جامعه روی کودکی ماست. و دومی ذهن که اصالت قائلن براش در فلسفه تبتی، ذهن دوم یا ریکپاست. ریکپا در زبان تبتی یعنی ذهن خردمند، به معنی هوش روشن و بی‌آلایشه. و ریکپا رو همه تجربه کردیم. مثلا شاید گاهی تو طبیعت وقتی اون عظمت رو دیدیم و انگار یه چیز نرم لطیف وجودمون رو پر کرده. مثلا ممکنه توی تجربه معنوی تجربهش کرده باشیم ریکپا رو، اون ذهن، اون هوش روشن بی‌آلایشو. ممکنه مثلا بعد یه رقص رهای طولانی اون حس میدونید لطافت رو تجربه کرده باشیم. بعد خلق یه چیزی میدونید، بعد خلاصه بعد مدیتیشن خیلی درست. میخوام بگم یعنی توی در واقع حالتهای مختلف ما هممون تجربه ای از تماس، از مواجهه با این ذهن خردمند داریم و اون تجربه های روشن براقیه که هممون دوست داریم تکرار بشه. اما چطور میشه ریکپا رو بیشتر به عرصه آگاهی آورد؟ ذهن کوچک یا سم باید اجازه بده. این پچپچای تو ذهن باید آروم بشه تا اون ذهن خردمند بتونه بالا بیاد. تو همه مکاتب این دو ذهن پس از هم دیگه تفکیک شدن. مثلا یونگ به اون ذهن کوچک میگه ایگو، به اون در واقع ذهن خردمند میگه سلف، باعث بزرگ یا خیشتن. در واقع تو جای مختلف میبینیم. تو وداها میگه که حقیقت یکیست، حکیمان آن را به نامهای مختلف خواندند. خردمندان گفتند که سم یا ذهن کوچک رو با توجه و با عشق بدون قید و شرط فقط میشه رام کرد، آرام کرد، همراه کرد
تا بتونیم به ریکبا یا به ذهن خردمند برسیم. انگار ذهن کوچک دربان ذهن خردمنده. ترجمهش به زبان مثلا متون روانشناسی مدرن این میشه که باید کودک زخمی و ترسیده درون رو دید، آرام کرد، التیام داد و بعد بهش شفقت ورزید، بهش توجه کرد تا ریشه بسیاری از مشکلات روحی و روانی در واقع حل بشه و ما بتونیم آرامش رو عمیق‌تر، اصیل‌تر تجربه کنیم. اما نقشه این راه چیه؟ قدم‌های اساسی برای این همراه کردن سم یا ذهن کوچک چیه؟ قدم اول اینه که باید به اون چیزی که ذهن کوچک رو ترسونده یا میترسونه با شجاعت و بدون قضاوت نگاه کنیم. ما سالهاست که رنج‌ها و ترس‌هامون رو به چیزهای مختلفی تبدیل کردیم بدون اینکه بدونیم. به مدرک، به کنترلگری، به یه کمد پر کیف، به تعصب، به فالوور، به ازدواج، به موفقیت، به اعتیاد، به خودتخریبی، به سکس، به نقاب، به یه شخصیت کاذب دوست داشتنی، به چیزهای مختلف، به یه عالم مکانیزم‌های دفاعی برای اینکه از خطر خودمون رو حفظ کنیم. اولین قدم اینه که تلاش کنیم این واقعیت رو با نهایت وضوح ببینیم. یعنی ترس رو، رنج رو تلاش کنیم بفهمیم که داریم به چی تبدیل میکنیم و پس اون چیزهایی که داره تبدیل میشه خود ترس رو ببینیم. باید بریم به سراغ از دست رفته ها و خاکسترها. اجاق و تنور درون تو فواصل و مراحل مختلف زندگی باید باز بشه. خاکسترهاشو باید ببینیم، پاک بکنیم. وقتی دیگه اجاق دلمون گرم نیست و اینو با افسردگی های شدید میفهمیم، انگار تو بیرون همه چی شاید خوب باشه یا بد نباشه، ولی از درون ما حتی تو لحظه‌ای که ساختیم که لذت ببریم، توی سفر، تو جمع دوستا، توی بعد موفقیت، وقتی همه چیز رو درست کردیم که به اون شادی برسیم و نمیرسیم، اونجاست که باید بریم سراغ اجاقمون. باید در تنور رو باز کنی، با خاکسترهای رویاهای گذشته، دلخوشیهای گذشته، داشتههای گذشته دیدار کنی. باید مخصوصا تو نیمه دوم عمر که نیمه از دست دادنه، این تجربه کاسته شدن، کم شدن، تجربه کاهش رو عمیقاً در واقع تجربه کنیم، درک کنیم و این تو اون خاکسترها میتونه رخ بده. به قول رابرت فراست، چه باید فهمید از کاهش یافته ها؟ چه باید فهمید از کاهش یافته ها؟ چقدر این شعر حسین صفا زیباست و مناسبت داره اینجا. انگار داستان این دیداره. یه تیکه هایشو بریده بخونم. به یاد دندان ها، به یاد ناخن ها، به یاد پرهایم، گلی کبود شکفت و گفت سلام شکنجه‌گرهایم. سلام شلیک تفنگ تنهایی، سلام هجله شب که ریسه هایت را به خاک میریزی به یاد پرهایم. سلام تنهایی که دور میکنیم از این جماعت کور، چه میشد از این دور کشان ببری به دورترهایم. هزار دفتر را به آب دادم رفت، منی که هیچ زمان نه از خودم آبی به جوی مردم ریخت، نه از هنرهایم. سلام پرسش ها، سلام پاسخ ها، سلام باید ها، سلام شاید ها، سلام اما ها، سلام اگرهایم. سلام ای غم ها که از شما در من گلی کبود شکفت، گلی که گفت سلام سلام بر همه شکنجه‌گرهایم. پسرک به سراغ اجاق‌ها میره. حالا دست‌های کار نکرده پسرک هر روز خاکسترها رو جمع میکنه و البته خاکستر پشت سیاهیش چند معجزه در خودش داره. اول اینکه در تماس با خاکستر اثر انگشت‌های پسرک، یعنی هویتش، یعنی کیستیش واضح‌تر و روشن‌تر میشه. دوم اینکه خاکستر پاک میکنه. خاکستر سیاهه اما پاکترینه و پاک کننده ترینه. اما چی رو پاک میکنه؟ به این فکر کنیم.
پسرک در درون اجاق وقتی خودشو کوچیک کرده، وقتی از منش گذشته و داخل اجاق داره خاکسترها رو پاک میکنه، چی رو داره میشوره؟ به این فکر کنیم. نقاب رو. خاکستر نقاب رو میشوره، نقابی که خانواده و مدرسه و جامعه به صورت اون چسبوندن. و مگه این کم اعجازیه؟ پسرک در چشمه برای لحظه‌ای صورت بی نقاب خودش رو دیده و حالا وقتشه که در عمل و در خاکستر نشینی بتونه به اون صورت واقعی و اصیل خودش نزدیکتر بشه. مکن به چشم حقارت نگاه در من مست، که آبروی شریعت بدین قدر نرود. سیاه نامه تر از خود کسی نمی بینم، سیاه نامه تر از خود کسی نمی بینم. چگونه چون قلمم دود دل به سر نرود. روزها برای قهرمان قصه ما بسیار سخت میگذره، اما او شجاعانه آنچه رخ میده رو میبینه و در تمام این دوران سخت کنار خودش می ایسته و کنار خودش میمونه. سوال مهم اینه که آیا ما هم وقتی شرایط سخت میشه، وقتی همه چیز از هم میپاشه، کنار خودمون میمونیم؟ در عمل کنار خودمون باقی میمونیم؟ یادمون که نرفته ما، یعنی من و تو این سفر از اینجا به بعد دیگه پدر و مادر خودمونیم. و سوال مهم اینه، این توجهه که دفعه بعدی که هیولاها سر میرسن عهد کنیم، توجه کنیم که آیا کودک درونمون رو تنها میذاریم یا با صداقت، احترام و ملایمت کنارش میمونیم. این خیلی مهمه، با صداقت، احترام و ملایمت کنارش بمونیم. و آیا این ستا، یعنی صداقت، احترام و ملایمت، اون چیزی نیست که جامعه‌مون در تمام کودکیمون از ما دریغ کرده؟ اینو خودمون حالا که میتونیم از خودمون دریغ نکنیم. تو بحران به کودک درونمون نگیم تو بمون و نریم. و نکته مهم اینه دوستان، وقتی شروع کنیم از الان به این توجه کنیم که وقتی اضطرابی رخ میده، رنجی رخ میده، بحرانی رخ میده، وقتی شرایط سخت میشه، وقتی توجه کنیم که ما چطور با این بحران تو ذهنمون مواجه میشیم، اون وقت شگفت زده میشیم، تعجب میکنیم از اینکه چقدر کم کنار خودمونیم. میدونید، یا شماتتگریم یا خوشبین علکیم، با یه درست میشه سر و تهش رو هم میاریم، یا فرار میکنیم به گوشیمون، یا فرار میکنیم، یا مستیم، یا چتیم، یا یا یه جایی هستیم که فقط تو اون موقعیت کنار خودمون قرار نگیریم. یعنی وقتی توجه کنیم بهش میبینیم که چقدر نادره و چقدر کمه اون جایی که ما در واقع کنار خودمون بمونیم. دست از تلاش بیهوده برای انکار شرایط یا افکارمون باید برداریم. اول بدون قضاوت فقط باید بتونیم ببینیم شرایط رو آنگونه که هست. و این جمله‌ای که اصلا کتاب با شروع میشه رو یادتون هست دیگه. و ندا آمد کجا میدوی بنگر. کجا میدوی بنگر. برای اکثر ما سخت‌ترین زمان همونیه که خودمون برای خودمون با این فرارها درست میکنیم. ما با دست و پا زدن اضافی برای گریز از رنج اضافه تولید میکنیم. ما کنار خودمون موندن و واقعا بلد نیستیم. به این فکر کن، این شاید حرف ساده یا ولی عمقی درش هست. ما کنار خودمون بودن و بلد نیستیم. دیدین گاهی آدم تو شرایط رنج عمیقه و یه نفر مثلا میاد میگه که هیچی از رنج ما نمیدونه، میگه نگران نباش عزیزم، یا مثلا میگه از این همه چی درست میشه های الکی. دیدین چقدر لج دراره، چقدر غیر سازنده است، چقدر دردناکه. به این آدما باید گفت تو به تو حاصلی ندارد غم روزگار گفتن، که شبی نخفته باشی به درازنای سالی. و من میخوام بگم ما اغلبمون عین این آدما با خودمون رفتار میکنیم. عشق بی قید و شرط به سم یا به ذهن کوچک یعنی اینکه دفعه بعدی که سم پر شد از درد فرار نکنیم، بمونیم کنارش، بگیریم دستشو بی نصیحت، بی تقلا، حتی بی درست میشه های الکی، بی تولید اضطراب بیشتر، و ثابت کنیم که مهم نیست چی رخ میده، ما کنارشیم هر چی بشه. بمون با خودت دادا. تیم تو و خودت خفن ترین تیم دنیاست، به شرطی که در عمل ذره ذره به خودت اثبات کنی که بی قید و شرط
و در هر شرایطی اینقدر شجاع، صادق و محترمی که کنار خودت میمونی. تو زبان سانسکریت به این رابطه، به این عشق بی قید و شرط میگن مایتری. و میگن اگه انسانی بتونه واقعاً با خودش عهد مایتری ببنده، راز زندگی رو کم کم درک میکنه. و حالا اینو یه ذره جلوتر بازش میکنم. و عیار مایتری ما این که ما واقعاً اون عهد رو بستیم یا نه، فقط در جاده سقوط، خاکستر و اندوه که معلوم میشه که چقدر کنار خودمون میمونیم. وقتی همه چیز از هم میپاشه، بمون با خودت، تنها برای لحظاتی، بدون خواسته ها، بدون داشته ها، بدون دفاعات، بدون فرارات، بدون تقلاها و گشتنهات. بمون تنها با خودت در تاریکی. و خردمندان میگن ناگهان در این موندن خالصترین عنصر وجودت رو درک میکنی و تو دیگه بعد از این هرگز تنها نیستی، چون یه نفر هست که دیده تو چقدر تنهایی، چون یه نفر هست که فهمیده و میدونه که تو چقدر تنهایی و اون یه نفر خودتی. تو میدونی من چی میگم. این شعر شاملو رو با قلبتون بشنوید، چون یه جورای توصیف همین تجربه است. میگه ظلمات مطلق نابینایی، احساس مرگزای تنهایی، از ذهنت میگذرد چه ساعتی است، چه روزی، چه ماهی، از چه سال، کدام قرن، کدام تاریخ، کدام سیاره. تک سرفه این آگاه تنگ از کنار تو. آه احساس رهایی بخش همچراقی. آه احساس رهایی بخش همچراقی. میخوام بگم بعد از این لحظه تا ابد تو همچراقی خودت میشی. جایی که روی درنده جهان دندانهاش رو نشون میده، اما تو میمونی کنار خودت. اینجا آغوشی شکل میگیره، اینجا پیوندی شکل میگیره که سرمایه تو برای طی مراحل قبلیه. چرا این مرحله اینقدر مهمه؟ چرا این نکته ساده موندن با خودمون، این عهد مایتری که ازش حرف میزنیم اینقدر مهمه؟ همه رو گفتم که این رو بگم که چیزی درون تو باید عهد مایتری رو در عمل باور کنه و اون وقته که تازه این اتفاق درونی میفته که تو بتونی بری به مراحل بعدی. میدونید این اثبات فقط در این شرایط، در شرایط تاریک و سخته که رخ میده. برگردیم به قصه. کار پسرک در زیرزمین قصر و در آشپزخانه 1 سال ادامه پیدا میکنه. هر روز سخته. در یک عبارت ساده، هر روز مباداست. اگر در کنار چشم پسرک با دردهای گذشته روبرو شد، حالا در اجاقهای پر از خاکستر با زخمهای اینجا و اکنون مواجه میشه و شکوه پسرک در وفای به خودشه. ساموئل بکت یه جمله‌ای داره مینویسه، زیباست. مینویسه در آغوش خودم هستم، من خودم را در آغوش گرفتم، نه چندان با لطافت، نه چندان با محبت، اما وفادار. شرایط برای پسرک همینطور سخت سپری میشه تا اینکه یک روز اتفاق عجیب و جالبی میفته. پادشاه که برای سفری بیرون رفته بوده، نیمه های شب بیخبر زودتر از موعد به قصر برمیگرده و درخواست غذا میکنه. سرآشپز به همه نیروهاش مرخصی داده بوده و غیر از پسرک که شبها تو آشپزخونه میخوابیده کسی دم دست نبوده، در دسترس نبوده. سرآشپز شروع میکنه تون غذاهایی رو آماده کردن. یه پیش غذایی، یه غذایی آماده میکنه و از سر ناچاری به پسرک میسپاره و به پسرک دستور میده که سینی غذا رو به حضور پادشاه ببره. پسرک سینی به دست با پارچه‌ای که همیشه به سر داره و موهای طلاییشو پوشونده، پله‌های آشپزخونه‌ای رو که 1 سال پیش پایین رفته بود بالا میره. چی در انتظار قهرمانمونه؟
چی در انتظار پسرکه. تو قسمت بعدی همینجا ادامه قصه رو از اینجا پی میگیریم و در موردش حرف میزنیم. براتون از صمیم قلبم بهترین آرزوها.